سلام، باز شما در ویدیو دیگه از چنل ما. خدا کنه که جور صحتمند سرحال باشین. در این ویدیو انباکسینگ آیفون 15 پرو مکس داره. خب این تلفن ما تاریخ 15 سپتامبر را در کرده بودم. در روزی که ریلیز میشد ساعت 4 بجه به وقت امارات و تقریبا 2 هفته بعد که امروز تاریخ 29 است که تلفن به دست برسید. الان در این ویدیو انباکسینگش میکنیم و از پروسه پری‌آردر براتون کمک زر معلومات میدم که اگه سال آینده میخواستید پری‌آردر کنید که تلفن براتون زود برسه شما قسم پری‌آردر کنید میتونید. بریم پروسه پری‌آردر رو ببینیم. خب قسمتی که شما میبینید داخل وبسایت اپل هستیم و ساعت 4 بعد از ظهر به وقت امارات متحده عربی پری‌آردر آیفون 15 اوپن میشه. تا بعد 960 دقیقه چند دقیقه منتظر باشید ببینیم کی واز میشه. تقریبا بعد از 20 دقیقه منتظر بودن بالاخره پری‌آردرش واز شد. بیاید ببینیم چه قسم آیفون پری‌آردر کردن میتونه. دیگه 960 آیفون 15 سر بای کلیک میکنیم. بعد از اون کدام مدلش میخواید. خب ما سر آیفون 15 پرو مکس کلیک میکنیم. کدام رنگش؟ رنگ نچرال تایتانیوم بخاطر کمی رنگش نو است و بسیار مقبول میشه. و بعد از چند جی بی میگا باشه ما 1 تی بی 1000 جی بی میگیریم. بخاطر اینکه زیادتر فایلایی که داخل موبایل ما است کلان است از گیم و از چینل از چیزا به خاطر 1000 جی بی اوکی است. 512 جی بی تلفن فیلم است که فعلا پاک شده. و یک کدام تلفن داری که خواسته باشی تبدیلش کنی رو بر ما بتی و چند رو پیغام سرش سر بتی و اینو بگیری میگیم نه مدل تلفن ندارم. اگه داشته باشی میتونی انتخاب کنی کدام مدل است که چه مشخصات داره جور است خراب است باز باز براتون نه چند بخره. معمولا خیلی ارزان بخره اشتری نکنین. اپل کر پلاس میگه میخوای نه مطمئن است موبایل است بهشون نمیشکنه و بعد از این قسمت میگه نرخش نشون بده و میگه که اینا قدر زمان بگیره از تاریخ 3 تا تاریخ 10 اکتبر که تلفن بر ما برسه. خب اگر مزود که در میکردم امکان داشت که تاریخ 22 تا 29 سپتامبر برام تلفن برسه ولی کمک زدم تارفورد دختر از که ریکاردینگ یا رو جور میکردم به خاطر از 3 تا 10 اکتبر میگه تلفن بر دلیور میشه. آردرش میکنیم خدا کنه که زودتر برسه. ولی این قسمت میگه کاور بخاطر اینکه تلفن نو است و شاید کاورش داخل مارکت پیدا نشه میگه دونه کاور کلیر کیس آیفون 15 پرو مکس ایدم روش اد میکنم پیرو کلیش بخرم و چارجر چیزا کلی چیزا دارم کار نداریم میریم و سر چک اوت. در قسمت چک اوت میکنیم و کانتینیو از گست باعث یک میمان در کجا میگه میخوای آدرس یا رو میزنیم و بعد از شماره کارتی رو میزنیم و بعد از پری‌آردر داشت. خب این بود از مرحله پری‌آردر. وقتی که تلفن پری‌آردر میکنید یادتان باشه که زودی که باید امروز دقیقه که تلفن ریلیز میشه باید وبسایت رو واس کنید زودی که پری‌آردر کنید بخاطر از اینکه در زودترین تاریخ‌ها براتون میرسه. کمک دلتال بتین با 2 هفته 4 هفته تا 8 هفته رو پس میندازه. حالا تلفن برام رسیده و بریم که بریم واسش کنیم. خب رنگ تایتانیوم میشه گرفته برخلاف مدل قبلیش که قدر سوختر مقطعشون به نظر میرسه و دوست کرده رو پایین بالا گفته واس شدنش که رو واس میکنین و یک دونان در بالایش داره. این طور واس کنیم باز کال از او و این است رنگ نچرال تایتانیوم آیفون 15 پرو مکس. بیشتر کنسرت کاملش تو دنبال هست کپشن نو داخل خودش میده فور تلفن است که بارزی کروش داور میتیم صفحه که کلاب محافظت روی شیشه ایستادن و یک دانه کیبلش است کیبل تایپ-سی که خیلی زیاد خوب شد از لایتنینگ کیبل به تایپ-سی اروپایی رو مجبور صاف که تبدیل کنن ولی یک کیبل بهترین برای پد برای مکبوک برای کلی استفاده کنیم و کیفیت کیبلش خیلی زیاد خوب معلوم میشه. در پالیش در از جایی که سیم کارت داره در بسیار از مدل‌های هستن که در امریکا کسایی که تلفن آوردار میکنه و ای سیم دارن یعنی الکترونیک سیم و سیم کارت فیزیکی ندارن به خاطر یک کلیش نمیباشه ولی ما چون سیم کارت فیزیکی داخلش گفته از یک کلی خود داره و یه مسجل سیم کارتش یه استیکر خود اپل و دیگه داخلش چیز نداره. خوی از اوکیش بودیم از لاینش آدم یم از خود تلفن رنگ نچرال یا تایتانیوم طبیعیش خیلی زیاد مقبول است. ببینید یعنی در بین کل رنگایی که تلفن داشتم همیشه سیاه در میکنه اولین دفعه است که رنگ در کردیم کاغذ روش انسان میکنیم. ما از آیفون 11 پرو مکس به این طرف دیگه تلفن آیفون اپگرید نکردم به خاطر اینکه یک چیزی بسیار زیاد نواست و یک رنگ بسیار زیاد مقبول داره. پشترش رنگ مات کارشدگی جلایش نداره و بغلش همچنان تایتانیوم طبیعی است رنگش و همچنان سویچ سمت چپش که ببینید سویچ اکشن بتنش است سویچ بخش بلندش است جای سیم کارتش و از بعد جسم کارش میشه سمت راستی سویچ گل روشنش دیگه چیز نداره. یک تغییر خیلی زیاد خوبه که داخل از تلفن آوردن بغلش است. ببینید بغلای دیگه است بعد خلاف آیفون 14 پرو مکس شکل چاپ کنجه نداره و به شکل گرد است مختلف از دستان میکرد با این تجهیزات صاف نشده و خیلی دست وقتی که میگیریم خیلی زیاد راحت دستان میاد و خیلی زیاد سبک است. خیلی زیاد وزنش کم است اگرچه
اپل گفته بود که از آیفون 14 پرو مکس که 10% وزنش کمتر است، وقتی که تلفن دستتان میگیره میفهمید که خیلی زیاد سبک‌تر معلوم میشه به نظر ما. و رنگ نشر تایتانیوم یا تایتانیوم طبیعی از که اصلا بنظر بهترین رنگش است. فقط از رنگ آبی و سیاه و دیگر رنگاش اگه شما بگیرین و اگه تراشش کنید اون رنگ از سرش از بین بره و از زیرش باز می رنگ تایتانیوم میاد. به خاطر رنگ تایتانیوم طبیعی است خیلی زیاد مقبول‌تر است. با روشنش میکنم. دوستایی که از آیفون 11 پرو مکس آباد مثل ما ولی تلفنتون اپگرید نکردین، شما یک تغییر بسیار زیاد در بغل اسکرین میبینید که اسکرین خیلی زیاد کلان شده و این بغل ایش دست بسیار زیاد خورد از جای شده، اسکرینش کلانه. خب آیفون 15 پرو مکس که برای 120 هرتز اسکرین میره که اسکرین از بسیار زیاد تیز است و خصوصا برای کسایی که گیم بازی میکنه و گیم میزنه داخلش خیلی زیاد خوب است. سی پی یو که داخل از موبایل استفاده شده A17 بایونیک است که یک دونه جی پی یو کاملا جداگانه برای گیمینگ داره، یعنی کسایی که گیم بازی میکنه مکمل پروسسور جلو برای جور کردن که سرعتش خیلی زیاد است. همراه با اسکرین 120 هرتز فکر کنید سرعتش به مراتب زیادتر میشه. برای فعلا گیم رزیدنت ایول 4 برای تلفن رو دوباره ریمستر کردن، جورش کردن و بدون امکان داره گیم‌های کامپیوتری بسیار زیاد با قدرت داخل موبایل جور کنن که پلی کرده بتونید. یکی از تغییرات خیلی زیاد جالب از تلفن که است جای شارژرش است. این تلفن که است قابلیت ریورس چارجینگ داره. لاین کیبلتون میگیرن یک طرف شده موبایل بزنید و طرف دیگه شده داخل ایرپادستون بزنید تا بزنید که ایرپادس را که چارج کنید. یا یک دونه آیفون دستتون بگیرین و یک دونه آیفون دیگه دست دیگه تون بگیرین و کیبل بزنید، هر کدومش که چارج زیادتر داشته باشه اون تلفن دیگه که چارج کمتر داره اون رو چارج میکنه. همزمان میتونین که آیپدتون اگه باشه آیپدتون هم چارج میکنه. خب قدرتش زیاد نیست، بخاطر اینکه قدرت فرضی کیبل کاست بک در ساکت نوربال که میزنید 25 وات است، فقط 4 وات یا 4.5 وات برق میده، یعنی خیلی آهسته است چارج میکنه ولی همینقدر میتونن تلفن از مردن نجات بده. خب من تلفن اکتیویت میکنم. اوکی کیبورد انگلیسی و عربی باشه، اینترنت کیو کدوم داره میریم اینترنت مستق یک چند رقم اگه در بر میگیرید تلفنتون اکتیویت کنن. سافتور اپدیت نه فعلا اپدیتش نمیکنیم، لیتر کانتینیو و باید جلوش میکنی باید خدا ایتسایدی پاسان باز پاسورد دیگه خدا میکنیم. فایلات میکنیم آمدید نیم اپلایتی داریم بدن نیم پاسان جلوش میکنیم باز دوت یوز. اوکی اکسپت این اتومات اپدیت کنید تنها دانلودش اتوماتیک واسه اپدیت فرما میکنیم. آی مسیج فعلا نه لوکیشن آل سی کارت پسند بود از باز سیریز فعلا کار نداریم، استریم فایل فعلا کار نداریم. انالیتیکس شیر و ویب ایران من باید دیوونه پر کدام مورد استفاده میکنید. دارک استفاده کنیم یا لایت؟ نه دارک منش استفاده میکنیم. دارک سایلنت مود کنتینیو اکشن بتن سویچ سمت چپ و شست press and hold to turn silent mode on and off. You can also customize action button, open camera, turn flashlight, favorites, customize فعلا. خب یکی از تغییرات بسیار جالبه که داخل از تلفن آمده سویچ اکشن بتن سمت چپش است که شما میتونید که سویچ کاستومایز کنید که کارهای مختلف براتون انجام بده. فعلا کاست انگیره چند ثانیه وری پچک بگیره یه تلفن که سایلنت میشه ولی میتونید که دو نوت استورب اون میگیره پچک کرده دو نوت استورب باشه یا اگر پچک گرفتم کامرا واسه و خب کامرا رو فعلا در روی خود لاک اسکرین داریم بهتر کامرا ضرورت نداریم. اگر خواسته باشیم فلش لایت واسه ولی فلش لایت هم به سمت چپ اسکرین لاک میکنیم داریم کار نداریم. وایس مموز اگر پچک بگیریم اتومات صدار کار میکنه که خیلی زیاد خوب است. مثلا وقتی میرسی و چیز کار داره که ثبت شود توش پچک میگیری واسه کار روشن بشه یا ماگنیفای رو میتونید کاستومایزش کنید با شورتکت سری چیزا رو بندازید. پس سایلنت میمونه میشه و ویلکام تو آیفون. خب اسکرینش خیلی زیاد تیز است. 120 هرتز متوسط استفاده نکرده بودم از مکاس تلفن 60 هرتز و خیلی زیاد رو است. ببینیم کافیزش بر مکمل نداده باشه. خب از اکشن بتن که فعلا یک استفاده کرده میتونیم که چند ساله ولی پچک میگیره و اگه عمل خواسته باشه انجام بده ولی شاید پسانتری قابلیت داشته باشه که اگه دو دفعه کلیک کنیم یک کار انجام بده یا سه دفعه کلیک کنیم دیگه کار انجام بده و عادتش خیلی زیاد جالب‌تر است به نظر من. هیچ وقت تلفن کاور استفاده نکردم بخاطر اینکه تلفن در اینترنت بدیدم چند دانه ویدیو گفتن گلاس پشت سرش امکان داره که زود کنه میده شه و از دوی فکر میدن کاور برش اوردر کرده بودم دو وقت خریدن. این کاور از کمپانی فودافون استک به نام مگ سیف میگن باشه رو واس کنم. این کاورش هست و باشه که کاورش قسم معلوم میشه ولی زیاد ما از نفرایی هستم که هیچ وقت موبایل کاور ننداختیم و اگر بنداز اولین دفعه است میفهم طاقت رو میگیره پسش میکنه میشه ولی برای فعلا بندازم ببینم چه قسم معلوم میشه. و چی فایده از کاور انداختن؟ اون رنگ جلوش طبیعی خود رنگ تایتانیوم که از بین میره. خب تلفن که یکی است که کاور انت معلوم میشه نسای کنه
رنگ کاور که داخلش بندازید دیده میشه. خب کاور داخلش انداختم و جالب چیست که میسوچک اکشن بتنش کس در پشت کاورم صحیح کار میکنه وقتی که پچق میگیره نشه و بعد گفت این نیست از پشت کاورم صحیح اون میشه. یکی از تغییرات دیگه آیفون کاست کمرش است که یاد براتون نشون بدم. خب کمرش کاست 3 سایز مختلف داره. یک ایکس استک و بعد از اگر لنز تبدیل کنن لنز 28 mm بگیره 35 mm و 24 mm که کدام چیز خیلی زیاد جالب نیست بخاطر از اینکه تنها دیجیتالی رزوم میکنه و کدام لنز فیزیکی که نکنم داشته باشه که نزدیک و پشتر یعنی لنز تبدیل کنن تا دیجیتالی رزوم میکنه چیز جالب نیست. و دیگه زوم کردنش هست که تا با 5x زوم کردن میتونن 5x تا 10x میتونن دیگه نمیفهم تا 10x تا 25x ببینید لیپس بعد نشست تا 25x زوم بشه که از ما روی فرشم کامل سگن داخل بسیم سین نشان دید و کامره وایل انگلش خیلی زیاد مقبول است دیدید خیلی زیاد شفاف است. خب این بود از آیفون 15 پرو مکس. برای کسایی که آیفون 14 پرو مکس دارید شما فکر نکنن نیاز داشته باشین که تلفنتون اپگرید کنین با آیفون 15 پرو مکس چون کدام چیز خیلی زیاد خاص داخلش نیست. همین کامره که داخل از داخل آیفون 14 پرو مکس هم است حافظش هم چنان و یگانه تغییرات که برای من خیلی زیاد جالب بود اینجا چارجرش است که ریورس چارجینگ میکنه. ایرپادز هم میتونید چارج کنید دیگه تلفن میتونید که چارج کنید و دیگه اکشن بتنش استفاده خیلی خاص که نکنم کنیم ما شما اما سوالت میکنم ما بازم تشکر از اینکه ویدیو رو تا سعی کردین. امیدوارم که از ویدیو خوشتون آمده باشه. یادتون نره ویدیو رو حتما لایک کنید ان شاء الله اگه نوستید سابسکرایب کنید تا یک ویدیو دیگه. چاو.